فاطمه را خواستم، معصومه را ظاهر شدم. فیض قبر مادری از قبر دختر میرسد. نیستند این دو برای من، فقط پیش منم. سر به سر بر میرسد، دلم به دلبر میرسد. پیش تو محتاج ها در حال رفت و آمدن، تا که آهو میرود پشتش کبوتر میرسد. عمه سادات سلام علیک، روح عبادات سلام